سلام دوستان خوب، من روناک هستم. این فایل صوتی مراقبه به سفارش سایت راستمرد برای شما دوستان عزیز تهیه شده. ازتون میخوام به پشت دراز بکشید. دستاتون رو با فاصله کمی از بدنتون قرار بدید. پاها رو کمی به اندازه عرض شونه باز کنید. سر و گردن رو در حالت راحتی قرار بدید. هر حرکتی که لازم میبینید انجام بدید تا بدنتون آروم بگیره. توجه کنید که حتی الامکان در طول مراقبه هیچ حرکتی انجام ندید. حالا آگاهیتون رو بیارید روی پاها. یک دم عمیق بگیرید. پاهاتون رو از نوک انگشتا منقبض کنید و آروم آروم انقباض رو بیارید بالا تا بالای رونها و لگن. تا 10 شماره این انقباض رو نگه دارید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. حالا آروم آروم در جهت عکس، یعنی از بالا به پایین، انقباض رو همراه با نفستون رها کنید. به حس درون پاهاتون آگاه بشید. انگار که خستگی ها و تنش ها با این کار رها شدن و انرژی همراه با جریان خونتون به گردش در اومده. یک بار دیگه هم این انقباض رو در این قسمت پاها انجام بدید تا بدنتون کاملا ریلکس بشه. حالا آگاهیتون رو بیارید در قسمت کمر و شکم و تنه. یه نفس عمیق بگیرید. با بازدم هوای داخل ریه ها رو کاملا بیرون بدید و همراه با اون قسمت تنه رو تا بالا آروم منقبض کنید. عضلاتتون رو جمع کنید. تا 10 شماره بشمارید و نفستون رو نگه دارید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. آروم همراه با دم انقباض‌ها رو رها کنید. بذارید قفسه سینه پر از هوا شه، باز شه و کمر روی زمین آروم بگیره. رهایی رو در تمام قسمت‌های تنتون احساس کنید. یک بار دیگه هم این قسمت منقبض رو رها کنید تا انرژی به خوبی جریان پیدا کنه. حالا نوبت دست ها میرسه. یه دم عمیق بگیرید. دست ها رو از نوک انگشتان تا بالای بازو و کتف ها به آرومی منقبض کنید. تا 10 بشمارید. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. از بالا آروم آروم همراه با بازدم انقباض رو تا انگشتانتون رها کنید.
این قسمت رو هم یک بار دیگه انجام بدیم. از این حس رهایی که دارید آگاه بشید و تفاوتش رو با قبل احساس کنید. در آخر میرسیم به عضلات صورت. دم بگیرید و این عضلات رو جمع کنید. کمی چشما رو فشار بدید. لبها رو جمع کنید. سعی کنید انقباض رو بکشید و به یک نقطه مرکزی در صورت بیارید. تا 10 میشماریم و با بازدم رها میکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. رها کن. یه بار دیگه هم عضلات رو فشرده و رها کنید. حالا از جریان انرژی که در کل بدنتون پخش شده آگاه بشید. سبکی رو احساس کنید. ببینید که همه تنش‌ها و گرفتگی‌ها رها شدن. بدنتون ریلکس و آروم شده. 3 تا نفس عمیق بکشید و از این حسی که دارید لذت ببرید. حالا خودتون رو در یک چمنزار بزرگ تصور کنید. نسیم خنکی می‌وزه و چمنها رو از این سو به اون سو میبره. این هوای تازه رو به درون خودتون بکشید. کمی که جلوتر میرین صدای جریان آب به گوشتون میرسه. باز هم جلوتر برین تا به رودخونه بزرگ خروشان برسید. کنار رودخونه بایستین. بین 2 تا دستتون یه گلوله برفی تصور کنید و خوب گرد و فشردش کنید. در این حال خشم، انرژی های منفی یا هر مشکل و گرفتاری که درگیرش هستین رو به داخل این گلوله برفی بفرستین. می‌بینین که رنگ سفید برف با این کار تیره تر میشه. حالا گلوله‌ای که درست کردین رو به داخل رودخونه پرتاب کنین و حس کنین با این کار تمام ناراحتی هاتون رو از خودتون دور میکنین و حل مشکلتون رو به دست جریان زندگی میسپارین. ببینین که آب برف رو در خودش ذوب میکنه و با خودش میبره. اگر خوب و با باور این کار رو انجام بدین، رهایی رو احساس میکنین. حالا که کارتون تموم شد، از مسیری که رفتین به چمنزار برگردین و کم کم از بدنتون آگاه بشین. انگشتان دست و پاتون رو به آرومی حرکت بدین و کششی به کل بدنتون وارد کنین. به پهلوی راستتون بچرخین و به آرومی با چشمان بسته بنشینین. کف دست هاتون رو به هم مالش بدین و وقتی که گرم شدن اونها رو روی چشم هاتون بذارین. حالا میتونین چشماتون رو باز کنین.
دوستان من، این تمرین رو میتونین برای هر ناراحتی و مشکلی که دارین انجام بدین. ولی بهتره هر بار فقط روی یک چیز تمرکز کنین. نکته جالب اینه که میتونین این تمرین رو در بیداری هم انجام بدین. مشکلاتی که دارین رو روی یک کاغذ یا یک تکه سنگ بنویسین و انرژی‌های منفی مربوط به اونو وارد اون سنگ یا کاغذ کنین و اونو داخل آب روون بندازین. مهم اینه که موقع انداختن در آب قصد کنین که از اون مشکل رها بشین و رهاش کنین. آب قدرت‌های زیادی داره و حقیقتاً پاک کننده است. امیدوارم همیشه شاد باشین.